अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। تو اینجا چی کار میکنی؟ تو چرا اومدی اینجا؟ الینا چرا اینجا نشستی؟ پس کجا میرفتم؟ مگه جایی برام مونده؟ چرا این حرفو میزنی؟ تو خونه داری. خونه من خونه تو هم هست، حتی بیشتر از من اونجا حق داری. خونه من؟ آره الینا، اونجا رو تو تبدیل به خونه کردی. من خیلی بدم شهزاد، خیلی بد. من همیشه به نیتت شک کردم، ولی به خودت نه. من به تو شک نکردم، بلکه به سرنوشتم شک کردم. من به سرنوشتم شک کردم که آدم خوبی مثل تو چطور میتونه شوهر من باشه. به جای شک کردن خدا من همیشه بهت شک کردم، بهت بد و بیرا گفتم، همیشه ناشکری کردم. من خیلی بدم شهزاد. الینا ببین، این حرفا رو میتونیم تو خونه هم بزنیم. لطفاً بیا از اینجا بریم. نمیخوام بیام خونه شهزاد، من همسر خیلی بدیم. دارم بهت میگم، من همسر خیلی بدیم. و تو یه شوهر خیلی خوب. من همیشه تو رو با علی مقایسه کردم، با اسین مقایسه کردم. قدرتو ندونستم، هیچ وقت قدرتو ندونستم. یه چیزی از ته دلم میگم شهزاد، من دوست دارم. منو ببخش. بس کن لطفاً، خواهش میکنم بس کن. لطفاً منو ول نکن. من بدون تو میمیرم. نه هیچ وقت ولت نمیکنم. میدونی برای چی؟ چون من دوستت ندارم، بلکه عاشقتم. این عشقیه که خدا تو قلبم برای تو به وجود آورد. من پیش اون همه آدم قسم خوردم که ازت مراقبت کنم، ولی نتونستم مواظبت باشم. نتونستم. کی اینو گفته؟ هیچکی بهتر از تو نتونسته بهم امنیت بده. من اون بالا خدا و این پایین فقط تو رو دارم، دیگه هیچ کس رو ندارم. من خیلی دوست دارم، نمیتونم بدون تو بمونم. منو ببخش لطفا. بس کافیه دیگه، گریه نکن. پاشو بریم خونم. بریم پاشو. तूने जोर से धड़काया है, दिल आंखों में भर आया है। अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है।
تو هم تقصیری نداری الینا. درد و رنج زیادی تجربه کردی. تا بخوای دوباره خودتو جمع و جور کنی زمان میبره. من اینو درک میکنم. اما چیزی که هیچ کس نمیدونه اینه که منم به هم ریختم. دخترم تو همین الان رفتی، چرا برگشتی؟ آره مامان اومدم این کیفو بذارم. مگه تو اینو این بذارم کیف بهت چیه؟ میگم. به من گوش کن حنا. حنا باز داری چه غلطی میکنی؟ مامان احساس میکنم یه خبری هست. یعنی چی؟ منظورت چیه یه خبراییه؟ درباره اسین میگم دیگه. چرا؟ اسین چی شده؟ مگه چی گفته؟ خودش که چیزی نگفته اما امروز وکیلش زنگ زده بود. از حرفایی که میزد اینطور به نظر میرسید که اسین میخواد طلاقم بده. یا خدا، این مزخرفات چیه میگی؟ چرا داری چرت و پرت میگی؟ ماما من مزخرف نمیگم، دارم راست میگم. واسه همین از کمد یه سری طلاهامو برداشتم و آوردم. تو دیوونه شدی؟ چی کار کردی؟ اگه اسین اینو بفهمه شر به پا میشه. مامان چی میگی تو؟ اگه بیرونم کنه و دست خالی بمونم این که بدتره مگه نیست؟ چرا عاقلانه فکر نمی کنی؟ ببین چی دارم میگم. تو به هیچ کس نمیگی که من اومدم اینجا و تله ها رو با خودم آوردم باشه؟ بعدش اینا رو هم بذار توی همون کمدی که قفل داره. باشه زود باش. زود باش. برو منم میرم. یعنی چی؟
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. تو امروز واسه خدمتکار بیشتر از زنت ارزش قائل شدی. منو جلوی اون تحقیر کردی. چون اون بیگناه بود. میخوام بدونم که اگه امروز خونه نمی آوردیشو منو جلوی اون انقدر تحقیر نمی کردی چی ازت کم میشد؟ ببین رفتار من با بقیه با توجه به شخصیتشون. وکیلت زنگ زده بود. میگفت مسئله خیلی مهمیه. چیه که انقدر مهمه؟ خیلی زود میفهمی چیه. الو، چطوری؟ شما؟ آها، الان دیگه صدای منو نمیشناسی. منصور؟ آره عزیزم، خدا رو شکر منو شناختی. گرچه به این زودی نمیتونی فراموشم کنی. مگه زندان نبودی؟ مگه تا آخر عمر اونجا میموندم؟ آدم که نکشتم. ولی تو فکر میکردی که تا آخر عمرم همونجا میمونم. نه چرا همچین فکری کنم؟ راستی اینو بگو که این روزا زن کی هستی؟ اصلا زن کسی هستی؟ بی تو چه ربطی داره؟ سرت توی کار خودت باشه، فهمیدی؟ باشه، همین کارو میکنم. به هر حال اگرم نگی خودم میفهمم. اگه هم نفهمیدم خودم میرم شرکت اسین و همه چی رو میفهمم. تو حق نداری که بری پیش اسین. خودم بهت میگم. من بعد از شهزاد با یه دوست قدیمیم ازدواج کردم. واقعا؟ عجب. بعد اسم اون دوستت چیه؟ بدونم غیر از من دیگه کی دوستت بوده؟ یه نفر داره میاد، بعدا زنگ میزنم. دوست؟ باشه انا خانم، بالاخره میفهمم دوستت کیه. شهزاد نه. نه شهزاد، نه شهزاد، شهزاد نه نه شهزاد نه. بلینا چی شده؟ من همینجام، آروم باش. چی شده؟ تو ترسیدی؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من ترسیدم. از کی؟ از کی ترسیدی؟ من خیلی میترسم. از کی؟ من از زندگی میترسم. بلینا به من نگاه کن.
اینجا رو ببین. من زخم نخوردم؟ به نظرت زندگی با من بد تا نکرد؟ پس وقتی من میتونم همه چی رو فراموش کنم و ادامه بدم، تو چرا نمیتونی الینا؟ من تلاش میکنم. اگه تو تلاش میکردی از این وضعیت خلاص میشدی. باید خیلی قوی باشی الینا، اینقدر قوی که هر چیزی از گذشته یه آدم یا یه خاطره نتونه توی روحیت تأثیری بذاره. گذشته دیگه رفته. الان و دریاب و زندگی کن. تو موفق میشی الینا. فقط باید یکم شجاعت به خرج بدی. من میتونم. آره؟ انجامش میدم. من میتونم. آره تو میتونی. یالا عزیزم، حالا دیگه بخواب. من کنارت هستم. مگه اینجا احساس امنیت نمی کنی؟ میکنم. احساس امنیت میکنم. خوبه. پس دیگه بخواب. بله، شما با کی کار دارین؟ اکسا، منم منصور. تو کی از زندان اومدی بیرون؟ اصلا چرا به من زنگ زدی؟ ما دیگه هیچ رابطه‌ای با هم نداریم. میدونم. فقط میخوام یه بار دخترم رو ببینم. دختر؟ تو دیگه هیچ دختری نداری. من پشیمونم اکسا. زندان کلن منو عوض کرده. من دیگه مثل گذشته نیستم. دیگه نمیتونم تو رو به دست بیارم. ولی میخوام حداقل دخترم رو ببینم. پس لطفاً حق پدری معظم نگیر. اون فقط دختر منه. هیچ پدری هم نداره. دفعه آخرت باشه به من زنگ میزنی. فهمیدی؟ اکسا گوش کن. من هانا چی شده؟ داشتم به مامانم زنگ میزدم. چی شده؟ هانا، تله ها کجاست؟ کدوم تله ها؟ هانا، تله ها با جعبش غیب شده. اون تله ها کجاست؟ مگه نگفته بودم اون دزد دوباره نیار خونه؟ بازم کار خودشو کرد نه؟ بفرما، تله ها غیب شد. انقدر شرت و پرت نگو. بگو ببینم تله ها رو کجا گذاشتی؟ چه طرز حرف زدنه؟ این چه لحنیه؟ از کجا بدونم تله ها کجاست؟ تو برای چی از من میپرسی؟ به من شک داری؟
بر چه اساسی به من شک داری؟ تو چه مدرکی داری؟ مدرک میخوای ها؟ بریم. چی کار خفه میکنی؟ شو. دیوونه صاحب شدی؟ خان. دستمو ول کن. صاحب خان. دیوونه شدی؟ بله آقا. چی کار میکنی؟ بله بفرمایین آقا. صاحب خان اون روز هرچی با چشمات دیدی و همشو بگو. آقا من نترس. صاحب این خونه منم، نه کس دیگه ای. هیچ کس حق نداره حرفی یا چیزی بهت بگه. آقا اون روز من تو آشپزخونه کار میکردم و دیدم خانم جان یواشکی داره میره اون طرف حیاط. چرا داری دروغ میگی؟ زده به سرت؟ خفه شو حنا. تو به حرفت ادامه بده. راستش وقتی من از اون ور حیاط رفتم دنبالشون دیدم که داره تو اتاق بیبی خالده طلاها رو قایم میکنه. این مزخرفاتتو تمومش کن. یک کلمه دیگه بگی زندت نمیذارم. چقدر بهش پول دادی ها؟ بگو. حتما بهش پول دادی که این دروغا رو بگه. اسین چرا نمیفهمی این خدمتکارات با هم همدستن؟ اینا با هم دوستن و دوتایی با هم بر علیه من نقشه کشیدن. آره همه دروغ میگن حنا. همه دروغ میگن. اون روز رومینا هم در مورد دروغ میگفت. اون باز چی گفته؟ همون چیزایی که خودت میدونی و گفت. اسین همه اینا دارن بهت دروغ میگن. اینا میخوان ما رو از هم جدا کنن. اینا شما از جون من چی میخواین؟ آقا به هر چی بخواین قسم میخورم براتون. من خودم با چشای خودم دیدم که اون کار کرد. حنا تو این دنیا همه دروغگوان به جز تو ها؟ حرفامو خیلی با دقت گوش کن. طلاها رو هر جا که بردی دوباره بذار سر جاشون، وگرنه واسه تحویل دادنت به پلیس اصلا دیر نمیکنه. 24 ساعت فرصت داری. طلاها یا زندان. اسین چه حرفایی میزنی؟ به خدمت شما دوتا میرسم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کیه هی زنگ میزنه؟ الو. منصور حرف میزنه. بعدن زنگ میزنم، سرم شلوغه. پس حنا رو از دوران دانشگاه میشناسین. شما مدرکی هم دارین؟ شما از مدرک حرف میزنین؟ من و حنا از اون دوران رابطه صمیمانه‌ای داشتیم. اما اگه شما تضمین بخشیدنمو بدین، همه چیو صادقانه بهتون میگم. هر جور مدرکی هم بخواین بهتون میدم. باشه بگو. اینو ببینین. تمام گوشیم از عکس‌ها و پیاماش پره. اونی که عکسای الینا رو فتوشاپ کرد و همینطور تهدیدش میکرد من بودم. حتی اونی که زنگ میزد بهتون من بودم. اما تو چرا این کارا رو انجام دادی؟ آخه تو چه دلیلی داشتی که این کارا رو انجام بدی؟ واسه پول. من چی کار میکردم؟ اون دختر منو مجبور به چه کارایی که نکرد. در واقع من فکر میکردم که الینا با شوهر اون رابطه داره. واسه همینم به هم گفت بترسونمش و تهدیدش کنم. من این کارا رو فقط واسه ثوابش انجام دادم. قسم میخورم. چقدر؟ حنا واسه این کار چقدر بهت پول داد؟ تقریبا 200,000 تا. ای خدا.
تقریبا 200,000 تا. فقط 200,000 تا. میدونم که به شما آقا شهزاد دروغ میگفت، ازتون پول میگرفت. اون خودش بهم گفت که به بهونه مریضی مادرش از شما دوتا پول میگرفته. پس تو چرا باید بخوایی که این حرفا رو به من بزنی؟ منظورم اینه چی شد خواستی واقعیت رو بگی؟ دیگه خسته شدم که کار بد انجام بدم. از وقتی بازداشت شدم و زندان رفتم عوض شدم. دیگه نمیخوام اشتباهی کنم. قسم میخورم. دلم میخواد که الانو همین لحظه تو رو تحویل پلیس بدم، اما وجدانم به هم اجازه نمیده، چون بهت قول دادم که میذارم بری. واسه همین این دفعه میبخشمت. ممنونم. چی بهتون بگم آقا؟ راستش تو جیبم یه قرونم نیست. نه خونه ای که توش زندگی کنم. اگه بتونین یه کاری برام. امیدوارم طلاها رو آورده باشی. اسین هیچ طلایی پیش من نیست. آخه چرا به حرفم اعتماد نمی کنی؟ اصلا یه کاری کن. پلیس رو خبر کن. من آمادم. آره، پس فکر کنم که حتما باید پلیس رو خبر کنم. اسین، من همسرتم. چت شده؟ تو منو ول کردی و به حرف خدمتکار و زن دوستت اعتماد میکنی؟ راستی یکی از دوستاتو دعوت کردم اینجا. میخوای ببینیش؟ کدوم دوستم؟ بریم، من میبرمت پیشش. زود باش دیگه. اسین شوخیت گرفته؟ هی بابا، حالا بریم؟ بیا. اما تو بیا. بیا. اول تو. شما کی هستی؟ अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.